عارف از جاش بلند شد و گفت اختیار دارید سردار خان. من شرمنده‌تون هستم. حسین حساب بدی که در حق اسرا خانم کرده رو میده. برادرم درست، اما مطمئن باشید کارشو بدون جواب نمیذارم. دوستای مهربونم، به کانال داستان‌های عاشقانه با سحر خوش اومدید. اگر تا اینجای داستان رو دوست داشتید ممنون میشم با لایک کردن و سابسکرایب کردن ما رو حمایت کنید و همینطور با زدن زنگوله کنار اون اولین نفری باشید که از داستان‌های منتشر شده کانال با خبر میشید. و حالا ادامه داستان. پدرم دستش روی شونه عارف گذاشت و گفت تو امروز دخترم رو نجات دادی. حساب رس فقط خداست. اونی که باید پشت دخترش میمون من بودم که از ترس جونش نموندم. عارف همونجور که سرش زیر انداخته بود گفت من دیگه مزاحمتون نمیشم. اسرا خانومم باید استراحت کنن. پدرم گفت برو پسرم، خدا به همراهت. عارف همینطور که به سمت در میرفت به چشمای گریون من نگاهی کرد و گفت قوی باشید، منم حواسم بهتون هست. منو جای برادر نداشتتون حساب کنید. آروم جواب دادم ممنون از کمکتون آقا عارف. این لطفتون رو هیچ وقت فراموش نمی کنم. عارف رفت ولی با حرفاش کاری کرد که من عذاب اون چند ماهو فراموش کنم و کمک کرد قویشم توی راهی که میخواستم قدم بردارم. بعد از چندین ماه توی رخت خواب بیبی کنار پدرم با آرامش تمام خوابیدم. نمیدونستم چی قراره از این به بعد پیش بیاد، اما میدونستم هر چی که پیش بیاد باید قوی باشم. 3 روزی رو خونه پدرم بودم که بالاخره سر و کله اصغر پیدا شد. شب بود و پای سفره شام بودیم که صدای کوبیده شدن در خونه به گوشمون خورد. خدا خدا میکردم اصغر دیرتر بیاد یا حتی هیچ وقت بر نگرده، اما صدای داد و بیدادش لرزه به تنم انداخت. پدرم رفته رو باز کرد. روی ایوون خونه ایستاده بودم که اصغر وارد شد و با داد و بیداد به آقام میگفت کجاست اسرا؟ زن من کجاست؟ پدرم جواب داد اولا سلام علیکم، دوما کدوم اسرا رو میخوای؟ دختری که از این خونه بردی یا زن در بداغونی که از اون جهنم خلاصش کردم؟ نگاه اصغر به دست بسته شدم افتاد. به سمتم اومد و با عقب گفت چت شده اسرا؟ نگاه سردی بهش کردم و برگشتم توی خونه. دنبالم را افتاد و پدرم هم پشت سرم. گفت با تو هم با چه اجازه ای اومدی اینجا؟ پدرم با عصبانیت به جای من جواب داد و گفت با اجازه من، مرد حسابی. جای این که بپرسی دستت چه شده، صورتت چه شده، داد و غار رو انداختی، فکر کردی غیرت به خرج دادی؟ نه آقا، اون موقع که زدن دست زنت رو شکوندن، یه روز تمام ولش کردن، کبود و خونی آوردمش، باید غیرت به خرج میدادی. نه الان که اومده خونه پدرش. مگه جای غریب رفته؟ واسه من رگ گردن تو باد کردی؟ اون موقع که عذاب دنیا رو بهش میدادن باید پناهش میشدی. نه اینکه حالا بعد از چند روز سر و کلت پیدا بشه و بدون اینکه حالش رو بپرسی سینجینش کنی. با اجازه کی از اون خونه زده بیرون؟ یا صدا تو بیار پایین و بشین حرف بزنیم، یا همین الان تشریف تو ببر. روزی که جنازم از این در اومد بیرون، اسرا هم برمیگرده تو اون خراب شده. اصغر با حرص وارد اتاق شد و رو به من گفت چه بلایی سرت اومده؟ اومدم به حرفیام که دوباره درو زدن. پدرم رفت و همراه صادق خان برگشت. صادق خان نگاه متعجبی بهم انداخت و گفت چی شده دخترم؟ این چه حال و روزیه؟ سرمو انداختم پایین و چیزی نگفتم که پدرم گفت بگو بابا نترس. با صدای آروم گفتم صادق خان، من اون روز که با شما حرف می زدم فاطمه خانوم شنید. اصغر میونه حرفم پرید و گفت چه حرفی؟ صادق خان فریاد زد ساکت باش، ادامه بده دخترم. گفتم بعد از این که شما رفتید فاطمه خانوم عصبانی بود، با دخترتون منو زدن. صادق خان که حسابی برافروخته شده بود گفت سر حرفایی که به من زدی؟ گفتم بله، ایشون همه رو شنیده بود. فکر کرد من بدگوییشو کردم. اصغر گیج و منگ نگام میکرد و مشخص بود که هیچی از حرفام متوجه نمیشه. پدرم رو به صادق خان کرد و گفت صادق خان، از من خوشتون نمیاد درست، اما این دختر گناهی نکرده. شما روزی که پا پیش گذاشتی برا پسرت قول دادی، یادت نرفته که؟ صادق خان با صدای محکمی گفت سردار خان، من مشکلی با شما ندارم. قدیما سرنوشت برای هر کدوممون یه چیزی رقم زده بود که هیچ کس هم مقصرش نبوده. بعدم کمی مکث کرد و زیر لب گفت جز یه نفر.
من به شما قول دادم مواظب دخترتون باشم. من بعد کسی حق نداره چپ بهش نگاه کنه. پدرم جواب داد: یه بار دخترم رو بدبخت کردم و فرستادمش به اون خونه. از الان به بعد هرچی اسرا بخواد همونه. الانم هر تصمیمی بگیره من پشتش وایسادم. صادق خان گفت: دخترم، من شرمنده‌ام که نتونستم مراقبت باشم. و اشاره کرد به اصغر و ادامه داد: من میدونم این پسرم اونقدری بی‌عرضه است که نتونه از پس آزار و اذیت مادرش بر بیاد. اما خیالت از بابت من راحت باشه. تا به امروز هر بلایی سرت اومده دلیلش این بوده که من نمیدونستم. من میدونم لیاقت تو بالاتر از پسر یه لاقبای بیکار منه. اصغر از حرص صورتش قرمز شده بود و گفت: صادق خان، معلوم نیست پدر منی یا پدر اسرا. این چه طرز حرف زدنه؟ چیز دیگه ای هم هست که بخوای بهم بگی؟ صادق خان پوزخندی زد و رو به من ادامه داد: تو لیاقتت بیشتر از این حرف هست. اگه نخوای برگردیم بهت حق میدم. میتونم دست اصغر رو بگیرم و کاری کنم دیگه یه تار موت رو هم نبینه. اما خودت خوب میدونی طلاق ننگه. به هر حال من میرم و فردا عصر میام دنبالت. خوب فکراتو بکن. بعدم از جا بلند شد و بدون توجه به اعتراضا و سر و صدای اصغر بیرون رفت. پدرم تا دم در همراهشون رفت و وقتی برگشت گفت: اسرا بابا، من نمیدونم تا کی زندم. اما اینو بدون تا روزی که چشم روی هم نذاشتم هر تصمیمی بگیری تا پای جون کنارتم. موقعی که این حرفو بهم میزد احساس میکردم نم اشک نشسته توی چشماش. واسه همینم از جا بلند شد و رفت تا گریه کردنشو نبینم. حالا دیگه من مونده بودم و فکر کردم به این که چه تصمیمی بگیرم. هزاران بار به این فکر کردم که ای کاش میتونستم طلاق بگیرم و عارفو توی زندگیم داشته باشم. اما اینا فقط یه فکر و خیال خام بود. فردای اون روز چیزی به غروب نمونده بود که در خونه رو زدن. میدونستم صادق خانه. وارد که شد از جا بلند شدم. روی ایوون ایستادم و نگاهی به پدرم کردم و رو به صادق خان گفتم: من آمادم برگردم صادق خان، اما یه قولی باید به من بدید. همونطور که نگاهم میکرد گفت: چه قولی؟ گفتم: من توی اون خونه دیگه کار نمی کنم. میخوام زهرا ندیمه شخصی من باشه. فقط من حق دارم تنبیهش کنم یا بهش بگم کی کار کنه کی کار نکنه. ابروهاشو تو هم گره کرد و گفت: تو همین الان شم نباید کار میکردی. این قول نمیخواد. زهرا هم مشکلی نیست. از این به بعد ندیمه شخصی تو میشه. همین که حرفش تموم شد منو منی کردم و گفتم: اما چطور بگم؟ مهمتر از همه فاطمه خانومه که باید از من معذرت خواهی کنه. نگاه پرصلابتش رو به من دوخت و گفت: شک نکن، این کارو میکنه. از این به بعد توی خونه من هر کسی به ناحق بدی کرد تاوانش رو میبینه. مطمئن بودم به تصمیمم. به جای اینکه بشینم کنج خونه آقامو بنگ مطلقه بودم به هم بخوره و بعدن منو به زور به یه پیرمرد زن مرده یا زن طلاق داده بدن، بهتر بود تا اسم اصغر روم باشه. ترجیح میدادم برم توی اون عمارت و نابودشون کنم تا شاید یه روزی بتونم پی دل خودم برم. من خائن نبودم. من به زور زن اصغر شدم و هیچ حسی بهش نداشتم. باید قوی می بودم. آخه عارف ازم خواسته بود. خودمم قسم خورده بودم. پس نباید به این زودی جا می زدم. پدرم سرمو بوسید و گفت: هر وقت به هم نیاز داشتی خبرم کن. خودمم دیگه غفلت نمی کنم. ازش خداحافظی کردم و به همراه صادق خان راه افتادم به سمت عمارت. توی مسیر هر دو ساکت بودیم که صادق خان گفت: اسرا دخترم، من میدونم چی تو دلت میگذره. من خبر دارم از ظلمای فاطمه، اما نتونستم در برابر پسرم بایستم. نمیخواستم آبرو ریزی بشه. نمیخواستم حرفا حدیثا پشت سر تو یه دختر بیگناه را بیفته. واسه همین تو رو زن اصغر کردم. اما قسم به عزیزترینم. وقتی این قسمو خورد تنها کسی که به ذهنم رسید مادرم بود. نمیدونم چقدر حسم درست بود، اما مطمئن بودم عزیزترینش مادر منه. که از روزی که پاتو گذاشتی توی خونه من به اصغر گفتم کوچکترین چیزی بشنوم از ارث محرومت میکنم و از عمارت پرتت میکنم بیرون. اما دخترم، با اصغر مدارا کن. هر چقدر بعد برای خودت میگم. آروم گفتم: صادق خان، من با اصغر مشکلی ندارم و باهاش خوبم. اما بدگویای فاطمه خانوم اجازه نمیده اصغر با من خوب شه. همونطور که به روبرو خیره بود گفت: من فاطمه رو ساکت میکنم. دیگه صبر و تحملم به آخر رسیده.
به عمارت که رسیدیم اتفاقی افتاد که حتی تو خوابم تصورش نمی کردم. صادق خان وسط حیاط ایستاد و شروع کرد به فریاد زدن و گفت زهرا خانوم. زهرا سراسیمه داخل حیاط دوید و رو کرد به صادق خان و گفت سلام آقا جان. بله بفرمایید. گفت برو همه رو خبر کن بیان اینجا. همه باید حاضر شن. از خدمه بگیر تا خانوم. زهرا خانوم چشمی گفت و پا تند کرد سمت عمارت. چند دقیقه‌ای گذشت و حیاط عمارت پر شد از خدمه و فاطمه خانومم بین اونا بود و با اخم من نگاه میکرد. صادق خان وقتی مطمئن شد همه اومدن صداشو بالا برد و گفت توی این خونه تا امروز هر کی هر غلطی کرد گذشتم. اشتباه کردم که گذشتم. بعدم نگاهی به اصغر کرد و ادامه داد گذشتم که به خودتون اجازه دادید بدجنسی کنید و تاوانش رو من بدم. گذشتم که به خودتون اجازه دادید کاری کنید که لکه ننگ سر در این عمارت نوشته بشه. گذشتم که به خودتون اجازه دادید دست این دختر معصوم رو بشکنید و بندازیدش توی طبیله تا درد بکشه. اما دیگه تموم شد. از امروز هر کسی پاشو خطا بذاره، هر کس دسیسه کنه، هر کسی اذیت کنه و آزار بده با من طرفه. من از گناهش نمیگذرم. جوری از این خونه پرتش میکنم بیرون که این خونه پاک شه از نجاست. همه با تعجب و فاطمه خانوم با حرص نگاه میکرد که صادق خان به چشمای فاطمه نگاه کرد و گفت خانوم همین الان میای پایین دست این دختر رو میبوسی و معذرت خواهی میکنی. قیافه خدمه دیدنی بود. فاطمه خانومم که چشماش گرد شده بود با عصبانیت گفت چشمم روشن صادق خان. حالا به خاطر این دختری پاپتی رعیت زاده منو خورد میکنی؟ اصلا به چه دلیل؟ صادق خان که خشم تمام وجودشو گرفته بود با عصبانیت داد زد دهنتو ببند. یا همین الان میای پایین و معذرت خواهی میکنی یا جلو پلاستو جمع میکنی گورتو گم میکنی بیرون. همه ما تو مبهوت و متعجب به هم دیگه نگاه میکردن و عجیب بود که اصغر هیچ عکس العملی نشون نمیداد. اون روی مادرش خیلی حساس بود اما این دفعه سکوت کرده بود و هیچی نمیگفت. فاطمه خانوم که حالا از پله اومده بود پایین و روبروی صادق خان ایستاده بود با صدای بلند گفت آخه صادق خان شما که نمیدونید چی کار کرده. صادق خان زمزمه کرد و گفت خوب میدونم چی کار کرده. خوب میدونم بودن دختر سیما توی این خونه واسه تو عذابه. عذابی که لایقشی. یالا کاری که گفتم و انجام بده. فاطمه خانوم با چشمای قرمز از حرص و خشم به هم نگاه کرد و گفت ببخشید. اما صادق خان ولکنه ماجرا نبود و با خشم و غضب گفتم دستشو ببوس و عذرخواهی کن. با لبخند به فاطمه خانوم نگاه میکردم که دست پاچه شده بود. جلو اومد دستمو گرفت. از دستمو بالا بردم. گفت ببخشید که زدم دختر. جوری با خشم به هم نگاه میکرد که بفهمم حساب این رو باید پس بدم. اما من فقط لبخند زدم و توی دلم گفتم شروع شد فاطمه خانوم. این تازه اولشه. صادق خان که از تون صداش میشد فهمید کمی خشمش فروکش کرده گفت دیگه نبینم تو این خونه کسی سر از خود کسی رو تنبیه کنه و کار به کار کسی داشته باشه. هر کسی سرش تو کار خودش باشه. بعدم رو به خدمه کرد و از اون وسط زهرا خانوم رو صدا کرد. زهرا خانوم اومد جلو و گفت جانم آقا جان. صادق خان جوری که همه صداشو بشنون گفت تو هم از این به بعد ندیمه اختصاصی اسرا خانوم هستی. کسی جز اسرا خانوم نمیتونه بهت دستور بده. تو هم حق نداری بذاری اسرا کار کنه. بشنوم یا ببینم سر و کارت با منه. زهرا با چشمای خوشحال و لبخندی که از دید فاطمه پنهون نشد به هم نگاه کرد و گفت چشم آقا جان به روی چشمم. کمی بعد همه به اتاقشون رفتن و اصغرم پشت سر مادرش. وقتی وارد اتاقم شدم زهرا خانوم سری در رو پشت سرش بست و با ذوق گفت خانوم جان نبودی. همون شبی که اصغر خان از خونه آقاتون اومد اینجا ظهر عاشورا شد. همه افتادن به جون هم. صادق خان داد و بیداد میکرد. پری خانم اومد وسط و گفت چرا اسرا دروغ گفتی که من زدمش. وای خانوم جان دست این دیو رو شد و وقتی صادق خان دروغش رو برملا کرد اصغرم آخر شب اومد پیش من و از من پرسید اصل ماجرا چیه. خانوم جان چنان پرش کردم که تو روی مادرش نگاه هم نکرده از دیشب تا حالا. از حرفاش تعجب کرده بودم و پرسیدم مگه چی گفتی بهش؟ با ذوق گفتم اسرا خانوم خیلی شما رو دوست داره. بالا منم نگران زندگیتونم.
اما بهتون دروغ میگن و شما عصبانی میشی و اسرا خانم بعضی وقتا از غصه این که با شما خوب نیست مدام گریه میکنه. او خانم جان، نمیدونی چقدر حرفای قشنگ بهش زدم، جوری که قند تو دلش آب شده بود و با هر حرفی که میزدم چشماش برق میزد. زهرا خانم این حرفا رو بهم زد و بعد از کمی از پیشم رفت. اون شب نمیدونم اسخر چی به مادرش گفت، اما وقتی برگشت داخل اتاق اومد کنارم نشست و منو محکم توی آغوشش گرفت. اگه بگم احساس کردم هر لحظه ممکنه بالا بیارم دروغ نگفتم. اون شب شاید حتی از شب اول ازدواج من بدتر عذاب کشیدم. تظاهر کردم به دوست داشتن اسخر از هر چیزی که فکر می‌کردم برام سخت‌تر بود. اونم خوشحال از این که فکر می‌کرد من عاشقشم و مادرش این وسط مشکل ماست. روزها از پی هم می‌گذشتن و هیچ اتفاق خاصی توی زندگی من نمی‌افتاد، جز زمانایی که فاطمه خانم ریز ریز اذیتم می‌کرد تا توجه کسی رو جلب نکنه. صادق خان خیلی عوض شده بود. همش ناراحت بود و مدام توی خودش بود. اونقدر توی خودش بود که گاهی هر چی صداش میزدی نمیشنید. توی این مدت زهرا برام تعریف کرد که همیشه اتاقش از فاطمه جدا بوده و پریم حاصل اصرار مادر صادق خان برای آوردن وارث دیگه‌ای جز اسخر بوده. تازه داشتم آرامش رو به چشم می‌دیدم که مریضی پدرم روی سرم آوار شد. نزدیک 2 سالی از ازدواجم گذشته بود و خدا رو شکر هنوز آبستن نشده بودم. حدوداً 15 ساله شده بودم که همون روزا پدرم قلبش درد گرفت و هیچ کس نمیدونست چرا و علتش چیه. یه روز توی حیاط عمارت نشسته بودم و نون کره محلی که زهرا خانم درست کرده بود میخوردم که حالم به هم خورد و هرچی خورده بودم بالا آوردم. هیچ کسی کنارم نبود. سری رفتم پیش زهرا خانم و زهرا با خوشحالی بهم گفت باردارم، اما من جز گریه کاری نکردم. من بچه‌ای از اسخر نمیخواستم. تصمیم گرفتم به کسی نگم و هر کاری میتونم بکنم که این بچه به دنیا نیاد. هرچی زهرا خانم نصیحتم میکرد و میگفت گناهه گوش نمیدادم. یکی از همون روزایی که من درگیر بارداری و انداختن بچم بودم، پدرم مثل بیبی منو تنها گذاشت و رفت. یادمه خبر مرگش رو که برام آوردن تمام بدنم یخ کرد. آخرین باری که قیافش رو دیدم هیچ وقت یادم نمیره. رفتم بالای سرش، التماسش کردم تنهام نذاره. دستش رو روی شکمم گذاشتم و گفتم پدر پاشو، داری پدر بزرگ میشی. دختر یه دونه‌ات داره مادر میشه. اما پدرم هیچ وقت دیگه چشماشو باز نکرد و برای همیشه منو تنها گذاشت. دیگه هیچ کسی رو توی اون دنیا نداشتم که بهش تکیه کنم. اون روزا فکرای عجیب و غریب زیادی به سرم میزد. حس میکردم چون میخواستم بچه‌مو بکشم خدا مجازاتم کرده. یاد خونه قبلی افتاده بودم و میگفتم دلیل بدبختیام اونه. ساعتها گوشه خونه میشستم و به یه نقطه خیره میشدم و گریه میکردم. شکمم کم کم بالا میومد. با اعلام خبر بارداریم اسخر مثل موم توی دستم شده بود. حتی اگه بهش میگفتم بمیرم میمرد. دیگه کم کم به موجود توی شکمم دل بسته بودم و شده بود یه روزنه امید برای تمام تنهاییام. از عارف خبری نداشتم و سعی میکردم حالا که مادر شدم حرمت بچه‌مو حفظ کنم. تمام ترسم این بود فاطمه بلایی سر بچم بیاره، چون هر بار منو میدید با هر زل میزد به شکمم. روزای آخر بارداریم بود. یادم اسقر و صادق خان رفته بودن روستاهای اطراف برای خرید زمین و من شب توی خواب با درد بدی که توی دلم میپیچید بیدار شدم و شروع کردم به جیغ زدن که زهرا وارد اتاق شد و گفت خانم جان خدا مرگم بده، چی شده؟ گفتم زهرا دلم درد میکنه، حالم بده. زهرا خانم همون جور که روی دستش میزد گفت فکر کنم وقتشه خانم جان، من میرم قابله رو خبر کنم. همون موقع فاطمه خانم از صدای داد و بیداد من از راه رسید و گفت چیه؟ چه خبره؟ کل عمارت رو سرت گذاشتی دختر. زهرا خانم رو به فاطمه کرد و گفت خانم جان اسرا خانم داره زایمان میکنه. که جلو اومد و گفت نه بابا زایمان کجا بوده، هنوز زوده، این دردا تو دوران بارداری طبیعیه. زهرا هر چقدر اصرار کرد که سراغ قابله بره فاطمه نمیذاشت. درد داشتم و جیغ میزدم. دمدمای صبح بود که دیگه فاطمه راضی شد زهرا بره دنبال قابله. وقتی برگشت قابله نگاهی به من کرد و گفت چرا اینقدر دیر اومدید؟ بچه داره خفه میشه. یالا برام دستمال تمیز و آب جوش بیارید. هر کاری قابله بهم میگفت مو به مو انجام میدادم، اما بچم به دنیا نمی اومد. تا ظهر عذابی کشیدم
که خدا سر دشمنم هم نیاره. دیگه از حال رفته بودم که قابله با بدبختی بچه رو از شکمم کشید بیرون و من از هوش رفتم. وقتی به هوش اومدم چشمم به زهرا خورد که کنار من نشسته بود و گریه میکرد. آروم نالیدم: زهرا، بچه‌م کجاست؟ زیر لب گفت: خانم جان، بیرون خوابه. شما استراحت کنید، من میارمش. از چشمای گریون زهرا فهمیدم یه خبری شده. اونقدر بهش اصرار کردم تا آخر سر راضی شد و گفت: خانم جان، بچه مرده به دنیا اومد. باورم نمیشد که بدبختیام تمومی نداشت. درسته من اون بچه رو از اول نمیخواستم، اما این ماهای آخر برام مونس شده بود. جونم شده بود. عین دیوونه ها از جا پریدم. جیغ میزدم و میگفتم: دروغ میگین، بچه‌مو میخواین بکشین. یالا بچه‌مو بیارید برام، میخوام بهش شیر بدم. اونقدر بیقراری کردم که زهرا دستمو گرفت و آروم آروم منو برد توی حیاط. چشمم به یه پتوی مچاله شده گوشه ی حیاط افتاد. رفتم بلندش کردم. پتو رو کنار زدم. صورت زیباش رو دیدم. بچه‌م پسر بود و مرده بود. بازم فاطمه حسرت دیدن عزیزم رو به دلم گذاشت. نشستم و توی سر خودم زدم و توی دلم فاطمه رو نفرین کردم. از کنار بچم تکون نمیخوردم که اصغر خیر ندیده با صادق خان اومد داخل. صادق خان رو کرد بهم و گفت: چی شده دخترم؟ با گریه گفتم: پسرم مرد خان. اصغر با عصبانیت به سمتم اومد. موهامو توی دستش گرفت و شروع کرد به کوبیدن توی سرم و میگفت نتونستی یه بچه به دنیا بیاری. که صادق خان به هر سختی بود موهامو از توی دستش رها کرد و اونو از من جدا کرد. فاطمه هم بود، اما از ترس حرفی نمیزد. اوضاع که آرومتر شد رفتم سراغ صادق خان. در اتاقش رو زدم و وارد شدم و گفتم: سلام صادق خان. با خوشرویی سلامی بهم کرد و گفت: بهتری عروس؟ با چشمای گریون گفتم: نیستم صادق خان، بچه‌مو از دست دادم. صادق خان، خودتون میدونی توی این خونه و اون اتاق چقدر بدبختی کشیدم. مدام خاطرات بد داره جلوی چشمام میاد. به در و دیوار اتاقم که نگاه میکنم همش عذابه. صادق خان با تعجب بهم نگاهی کرد و گفت: عروس، نکنه توقع داری عمارت رو عوض کنم؟ گفتم: نه، این عمارت شاید خاطره های بد برای من داشته باشه، اما خاطره خوبم داشته، مثل بودن شما. اگه شما تو این 2 سال پشتم نبودید خدا میدونه چه بلایی سرم میومد. لبخند تلخی زد و سرش رو پایین انداخت. ادامه دادم: صادق خان، یه خواهشی ازتون داشتم. میخوام اگه بشه اتاقمو عوض کنید. با تعجب بهم نگاه کرد و گفت: جز اتاق مهمان اتاق خالی دیگه ای نداریم. اینجا هم که نمیشه، من همه کارام اینجاست. سرمو پایین انداختم و با معصومیت گفتم: درسته، به این فکر نکرده بودم. مشکلی نیست، من سعی میکنم کمتر فکر و خیال کنم. بعدش هم اجازه گرفتم و بیرون میرفتم که صادق خان گفت: با خانم صحبت میکنم یه مدت اتاقاتون رو عوض کنید تا حال تو بهتر بشه. به چیزی که میخواستم رسیده بودم. تشکری کردم و برگشتم به اتاقم و منتظر حمله فاطمه خانم بودم. اما تا شب خبری نشد. دیگه فکر میکردم صادق خان پشیمون شده که در اتاقم با شدت باز شد و فاطمه با خشم و غضب وارد شد. سریع اومد به سمتم. از سر پا شدم. با صدایی که از حرص میلرزید اما یواش گردنمو گرفت و گفت: دختری بی بوته، کارت به جایی رسیده اتاق منو میخوای؟ فکر کردی نمیدونم داری چه غلطی میکنی؟ حلقه دستش تنگتر میشد و احساس میکردم دارم خفه میشم، اما فقط بهش لبخند میزدم. با چشمای متعجب بهم زور زده بود. انگاری خدا زورمو 10 برابر کرد. برای اولین بار ساکت نموندم. دستاشو گرفتم و از زور گردنم باز کردم. هنوزم که هنوزه نمیدونم اون شب داغ بچه‌م چی کار باهام کرده بود که اونقدر قوی شدم. دستاشو فشار دادم و عقب خوابوندمش روی زمین. دور گردنشو گرفتم و فشار دادم. بهش نگاه کردم. مردمک چشماش از ترس میلرزید. صداش انگار تو گلوش خفه شده بود و نمیتونست داد بزنه. اما من فقط لبخند میزدم و میگفتم: من بی‌بتم فاطمه خانوم. نه، من دختر کسیم که حتی اسمش این همه سال زندگی تو جهنم کرده. من دختر پاکترین زن این روستام. لبخندی زدم و ادامه دادم: دختر تنها زنی که دل صادق خان رو لرزوند. دختر تنها کسی که همسرت هنوزم تو چشای من دنبال اون میگرده و
ایمان داره از اون پاکتر توی دنیا نیست. زیر دست و پام افتاده بود و تقلا میکرد. ادامه دادم: اما اصغر چی؟ تا حالا شده کسی ازت بپرسه چرا اونقدر پسرت با شوهرت فرق داره؟ مگه میشه نپرسیده باشن؟ وقتی بوی گند کثافت کاریت پیچی توی ده، حتما خیلی ازت سوال کردن بچت از کیه. حتما خیلی ها بهت گفتن اصغر بی‌بت است. شایدم خودت بی‌بته‌ای، کی میدونه؟ تو اونقدر بی اصالت و بی صفتی که داغ آغوش بیبی رو به دلم گذاشتی، که داغ شیر دادن به پسرم رو به دلم گذاشتی. چشمش از صدقه بیرون زده بود و نمیتونست نفس بکشه. اما من بی توجه به تقلاهاش ادامه دادم: خوب گوش کن، زنی که یه هرزه. نموندم اینجا به خاطر پسر حرومزادت. موندم که این زندگی نکبت تو روی سرت آوار کنم. فکر نکن که الکی هماغوش پسر روانی فاسقت شدم. من بچه‌مو از دست دادم. این تازه اولشه. برو خدا رو شکر کن که داری میای تو اتاق من. روزی میرسه که میندازمت توی همون طبیله و نون خشکم به خوردت نمیدم. حتی زیرمم میدم تو تمیز کنی. اینا رو بهت قول میدم. هیچ وقت یادت نره. اونقدر عصبانی بودم و حالم دست خودم نبود که متوجه نشدم دارم فاطمه رو خفه میکنم. به خودم که اومدم سری دستمو برداشتم. فاطمه نفسش گرفته بود و تقلا میزد. مدام سرفه میکرد که گفتم: الانم اگه میخوای صادق خان نفهمه نوه پسریشو چجوری از دست داده خفه خون میگیری و گورتو گم میکنی. بعدم پوزخندی زدم و گفتم: هرچند تو الانم اگه به صادق خان بگی شبه، به آسمون سیاه نگاه میکنه و میگه روزه. آخرشم از حرص دلم با پا لگدی بهش زدم و اونم با ترس از اتاقم بیرون رفت. احساس قدرت میکردم. اونقدر حالم خوب شده بود که مدام میگفتم چرا تا امروز اونقدر بی‌عرضه بودم. زهرا وارد اتاقم شد و گفت: خانم جان، چه اتفاقی افتاده؟ چرا فاطمه خانم این ریختی از اتاقتون اومد بیرون؟ گفتم: هیچی زهرا، اونا ولش کن. خوب گوش کن ببین چی میگم. هر وقت به اتاق صادق خان میرم یه روسری قرمز گلدار میبینم. باید بدونم فاطمه شبا میره به اتاقش یا نه. زهرا کمی نگام کرد و زد زیر خنده و گفت: ای خانم جان، اون روسری سیما مادرته. خون توی رگام یخ زد. یعنی اون روسری مادرم بود؟ زهرا ادامه داد: روزی که سیما مرد اون روسری رو من برای ایشون آوردم. با تعجب گفتم: یعنی اون روسری مادرمه؟ اومد دهن باز کنه که در باز شد و اصغر داخل اومد و زهرا هول هولی بیرون رفت. اما تا صبح از فکر و خیال روسری خواب به چشمم نیومد که نیومد. صبح که شد جلوی چشمای فاطمه که با حرص نگام میکرد وسایل اتاقمون رو جابجا کردن. کارشون که تموم شد به سمتم اومد و گفت: به وزوز کردنای زهرا خوب حواسم هست. به کارای تو هم همینطور. فکر نکن 4 تا هارتو پورت کردی میتونی منو سر جام بشونی. اما تو اصلا حواست نیست داری خودتو تو چه چاهی میندازی. این چاهی که خودتو توش انداختی بیرون اومدن ازش محاله دختر. لبخندی زدم و گفتم: فاطمه خانم، باور کنید اصلا از حرفاتون سر در نمیارم. لطفاً برید کنار. من خیلی خستم. میخوام توی اتاق جدیدم استراحت کنم. و از کنارش جوری رد شدم که شونم محکم به شونش خورد. زهرا رو صدا کردم و بهش گفتم: زهرا، میخوام حواستو بیشتر جمع کنی. گرفتن اتاقش برام گرون تموم شده. هر لحظه منتظر باش حرکتی بزنه. زهرا چشمی گفت و با هم به مطبخ رفتیم. حوصله‌ام سر رفته بود و به زهرا توی پوست کندن گردوها کمک میکردم. جریان روسری رو ازش پرسیدم. به هم نگاهی انداخت و با بغض گفت: خانم جان، یه روز غروب توی عمارت بودیم که همه جا پیچید، سیما سر زا رفته. به اینجا که رسید اشکش رو با گوشه شارقتش پاک کرد و گفت: وقتی اینو گفتن نفهمیدم چطور دویدم و رفتم به سمت خونه سردارخان. اولین بار شما رو همونجا دیدم. اونقدر دختر آرومی بودی که دل هر کسی برات کباب میشد. روی سیما رو بوسیدم و بهش گفتم شرمندم که دیر بهش رسیدم. شرمندم که ازش فاصله گرفتم. میدونی دخترم، من بعد از ازدواج پدر و مادرت زندگی با هم خوب تا نکرد. پدر و مادر پیرمو به فاصله کمی از دست دادم و برای گذروندن زندگیم مجبور شدم کلفت عمارت خان بشم. اون شب وقتی برگشتم به عمارت، صادق خان دم در ایستاده بود و با چشمای اشکبار به هم گفت:
خبر راست زهرا؟ فقط سرمو پایین انداختم و نتونستم چیزی بگم. صادق خانم رفت توی اتاقش و تا 3 روز بیرون نیومد. الهی بمیرم. روزی که سیما رو کفن کردیم رو سریشو یادگاری برداشتم. بعدشم به هم نزدیک شد و با صدای آهسته در گوشم گفت اما دلم نیومد برا خودم برش دارم. دادمش به صادق خان. بعدم آهی از سر حسرت کشید و گفت تا همین امروز زندگی صادق خان چیزی جز عذاب نبوده. بعد از شنیدن حرفاش گفتم صبر کن زهرا خانم. فاطمه کم کم تاوان این عذاب دادنا رو میبینه. چند روزی گذشت و فاطمه سعی میکرد آروم باشه. اما من میدیدم که چجوری هر بار بیرون اومدن من رو از اتاقش میبینه عذاب میکشه. دیگه وقتش بود. من 2 سال عذاب کشیده بودم و باید شروع میکردم. باید تک تک داراییاشو ازش میگرفتم. و الان نوبت اصغر بود. شب توی آینه اتاق نگاهی انداختم به خودم. چقدر شکسته شده بودم. مثل یه زن 30 ساله. اما خب هنوزم زیبا بودم. به چهره خودم نگاه میکردم که با سر و صدای بدی که از بیرون میومد به سمت حیاط عمارت دویدم. صورت خونی اصغر اولین چیزی بود که دیدم. صادق خان فریاد میزد و خدمه رو صدا میکرد. سراسیمه پایین دویدم و رو به اصغر و صادق خان گفتم چی شده؟ چه اتفاقی براتون افتاده؟ صادق خان گفت چیزی نیست عروس، نگران نباش. نگاه نگرانی به اصغر کردم و داد زدم زهرا 1 کاسه آب گرم و دستمال تمیز بیار. بعدشم به سمت اصغر رفتم و ازش خواستم روی سکوی حوض بشینه و صورتشو تمیز کردم و گفتم آقا قربونتون برم، تو رو خدا بیشتر مواظب خودتون باشین. چه اتفاقی افتاده براتون؟ نگاه غمگین مصنوعی به چشماش کردم و ادامه دادم مگه توی این دنیا من کی رو به جز شما دارم؟ خدای نکرده بلایی سر شما بیاد فاطمه خانوم منو آواره میکنه. شما الان پدرمی، مادرمی، شوهرمی، پشت و پناهمی. اصغر با همون حال خراب نگاهی بهم کرد و گفت نگران نباش اسرا، چیزی نمیشه. 2 زده به زمین، درگیر شده بودیم باهاشون. الان خوبیم. مادرم حق نداره دیگه کاری با تو داشته باشه. چهرمو مظلوم نشون دادم و گفتم نه اینجوری هم که فکر میکنید نیست. شما که نیستید بالای سرم 1000 بلا سرم میاره. بیچاره بچم، کاش زودتر میومدین اون روز. اصغر با چشمای گرد و ترسناک به هم نگاه کرد و گفت چی؟ چه ربطی به بچه داره؟ خواستم دهن باز کنم که عارف سراسیمه وارد عمارت شد و وقتی منو جلوی پای اصغر رو دستمال به دستی سر جاش خشکش زد. شاید اون اولین باری بود که منو اونقدر نزدیک به اصغر میدید. تموم تنم گر گرفته بود. سری از جا بلند شدم. عارف با چشمای سرخ خیره شد به زمین. صادق خان جلو اومد و به بقیه سپرد که مراقب خونه باشن و بدون اینکه بفهمیم چه خبره هر 3 راهی شدن. اون شب و تا صبح خدا خدا میکردم بلایی سرشون نیاد. تازه پلکام سنگین شده بود که صدای اصغر رو شنیدم. دویدم بیرون و 3 تاشون رو صحیح و سالم دیدم. درست از دیدن اصغر ناراحت شدم، اما سالم دیدن صادق خان و عارف برام یه دنیا بود. آخرشم متوجه شدیم که انگار خان اون روستای بالا با حرف موضوع رو حل کرده و همه چیز به خیر گذشته. اما اصغر عصبانی بود و همچنان داد و بیداد میکرد سر صادق خان. فاطمه خانم جلو پرید و گفت چیه پسرم؟ چرا اعصابت خورده؟ اصغر رو به مادرش گفت از خان بپرس، نه از من. اومدن دزدی کردن ازمون، نصف محصول زمین رو به تاراج بردن، آقا رفته برای من غرامت گرفته. صادق خان فریاد زد گفتم دهن تو ببند پسر. اما اصغر عصبانی تر از قبل گفت چرا باید دهنمو ببندم؟ مگه این نیست که پس فردا تا 7 آبادی خبر میپیچه ما عرضه نداشتیم؟ صادق خان در جوابش گفت عرضه به چیه پسر؟ به کشتن 4 جوون بیگناه. مگه ندیدی از ترس فرار کرده بودن؟ کی رو باید به جاشون مجازات میکردم من؟ هر کاری میکردم خون راه میافتاد، چه از این ده چه از اون ده. اصغر گفت خون راه بیفته، بایدم خون راه بیفته، باید به خاطر زمین و ناموسمون بجنگیم، مگه غیر از اینه؟ با زدن این حرف از زبون اصغر پوزخندی روی لب من و صادق خان و عارف نقش بست که صادق خان ادامه داد تو یکی واسه من دم از ناموس نزن پسر، برو پی کارت. اصغر با عصبانیت گفت باشه پدر، مسخره کن. بعدم رو کرد به همه و ادامه داد شماها شاهد باشین، من تا تقاص این کارو نگیرم زمین نمیشینم. و به سمت در عمارت رفت و فاطمه خانومم دنبالش دوید. صادق خان بی توجه به اونا
داشت به سمت اتاقش میرفت که تعادلش به هم خورد. انگاری گیج بود. من و عارف از هول سعی کردیم بگیریمش که از پشت کمر صادق خان دستم به دست عارف خورد. احساس کردم خونم به جوش اومد. گور گرفتم. سری دستم رو جدا کردم. صادق خان رو تا اتاقش بردیم. اونقدر گرمم بود و تپش قلبم بالا رفته بود که احساس میکردم هر لحظه از حال و روزم ممکنه صادق خان با خبر بشه و دستم براش رو بشه. سعی کردم سریع از اتاق صادق خان خارج بشم. احساس عذاب وجدان گرفته بودم. من اهل ناپاکی نبودم. اما این بار دوم بود که حال و روزم این شده بود. همونطور که میرفتم صادق خان صدام کرد و گفت عروس، یه لیوان آب برام بیار. برگشتم و گفتم چشم صادق خان، میگم زهرا بیاره. که گفت نه عروس، خودت بیار، کارت دارم. با صدای ضعیفی گفتم چشم و از در بیرون رفتم. پشت در اتاق ایستادم. قلبم رو که محکم توی سینم میکوبید گرفتم و به گرمای دست عارف فکر میکردم که صدای پچپچی منو به سمت زیر پله برد. صدای فاطمه خانم به گوشم خورد که میگفت این خواهر تو بردار بیار. ببین چند بار شده دارم بهت میگم من باید این دختره پاپتی رو بیرون کنم از خونه. دیگه چی میخوای از خدا؟ خونه، زمین، ثروت، زندگی خوب، همه رو اصغر داره که گیره بی‌لیاقتی این افریته افتاده. از عصبانیت داشتم منفجر میشدم. با صدای بلند پام رو روی پله ها گذاشتم و پایین رفتم و فریاد زدم زیور. زیور سری گفت بله خانم. گفتم سری یه لیوان آب بردار بیار برا من. زیور دوید و به سمت مطبخ رفت که فاطمه اومد جلوی چشمم. گفتم فاطمه خانم، میگم فکر نمی کنی زیادی درگیر همه چیز هستید به جز صادق خان؟ با غیظ به هم نگاه کرد و گفت خوبه تو نیم وجبی لازم نکرده واسه من درس زندگی بدی. گفتم درس زندگی که نه، این وضعیتی که شما دارید اسمش زندگی نیست. دارم میگم سعی کنید حواستون به چیزایی که به زور از دیگران گرفتید باشه، وگرنه کسی دیگه ای میاد و ازتون میگیره. زیور رسید و لیوان آب رو به دستم داد. نگاهی بهش کردم و لیوان رو ازش گرفتم و ادامه دادم مثلا همین زیور خانم بعضی وقتا بیشتر از شما نگران صادق خان میشه. بعدش لبخندی زدم به قیافه متعجب زیور و برگشتم به سمت اتاق صادق خان. فهمیده بودم باید با فاطمه به شیوه خودش بجنگم و آدما رو به جونش بندازم. وارد اتاق که شدم پری رو هم دیدم. صادق خان اشاره کرد که بشینم. بعدم ادامه داد اسرا، تو با پری برای من فرقی نداری. بعدم رو به عارف کرد و گفت بنویس. خیره به دستای عارف بودم که روی کاغذ کلمات رو می نوشت. صادق خان اون شب به اندازه سهم پری به منم زمین داد. انگار حس کرده بود این جریان دزدی کشدار میشه و اصغر شر به پا میکنه. صادق خان بزرگترین شانس زندگی من توی اون عمارت بود. کسی که مردونگی رو در حقم تموم کرد و رسیدم به حرف زهرا که گفت یه روز خودم میفهمم که اصغر هیچ شباهتی به صادق خان نداره. از در اتاق صادق خان که بیرون رفتیم پری رو کرد به من و گفت اسرا، من باید یه چیزی رو بهت بگم. با تعجب گفتم چی شده پری؟ گفت اول قسم خاک پدرت رو بخور که به کسی نمیگی. گفتم چی داری میگی؟ من به خاطر هیچ چیزی قسم خاک پدرم رو نمیخورم. بعدشم راهمو گرفتم که برم سمت اتاقم که دستمو گرفت و با استرس منو تا اتاق خودش کشون. با تعجب بهش نگاه کردم و گفتم دستمو ول کن، داری چی کار میکنی؟ افتاد به گریه و گفت اسرا، من خودمو بدبخت کردم، تو رو خدا کمکم کن. به خدا جز تو هیچ کس دیگه ای رو نمیتونم پیدا کنم. گفتم چی داری میگی؟ یه جوری بگو من بفهمم. آروم گفت اسرا، تو راجع به عارف چی میدونی؟ احساس میکردم خونه داره دور سرم میچرخه. ترسیدم از اینکه پری عاشق عارف شده باشه. فکری که روزها بود مثل خوره به جونم افتاده بود و باعث عذابم شده بود. دیدن یکی دیگه کنار عارف. به زور دهنم باز کردم و گفتم کدوم عارف فری؟ گفت یعنی چی کدوم عارف؟ چند تا عارف داریم مگه؟ گفتم این چه سوالیه؟ من باید چی از عارف بدونم؟ منم مثل تو، برو کنار، کار دارم. اما با حالت استیصال گفت اسرا، خواهش میکنم به هم گوش بده، تو رو خدا کمکم کن. گفتم چه میخوای پری؟
سرشو پایین انداخت. دستاشو گره زد به هم و با صدای لرزون گفت من حاملم. جیغ کوتاهی کشیدم و گفتم چی؟ دستشو جلوی دهنم گذاشت و گفت چه خبرته؟ همه رو خبر کردی. دستشو کنار زدم و گفتم یعنی چی حاملم؟ تو مطمئنی؟ همون جور که سرش پایین بود و اشکاش سرازیر شده بود گفت آره مطمئنم. کمکم میکنی؟ قلبم تون تون میزد. پرسیدم بچه از کیه؟ خدا میکردم هر اسمی بشنوم به جز عارف، وگرنه مرگو به چشم میدیدم. با صدای ضعیفی گفت دوستای مهربونم، به کانال داستان‌های عاشقانه با سحر خوش اومدید. اگر تا اینجای داستان رو دوست داشتید ممنون میشم با لایک کردن و سابسکرایب کردن ما رو حمایت کنید و همینطور با زدن زنگوله کنار اون اولین نفری باشید که از داستان‌های منتشر شده کانال با خبر میشید. و حالا ادامه داستان. سعید عباس آقا. نفس راحتی کشیدم. نمیدونستم سعید کیه. نمیدونستم عباس آقا کیه. فقط خوشحال بودم که اونی که فکر میکردم نبود. نبایدم میبود. از عارف پاکتر وجود نداشت توی روستا. گفتم سعید کیه؟ نمیشناسم. به عارف چه ربطی داره؟ منو منی کرد و ادامه داد. پسر عباس آقا، همین خونه بالایی. اسرا، عارف قضیه رو فهمیده. من اون روزی داشتم توی کوچه التماس سعید میکردم بیاد خواستگاری. عارف شنید. دستم به دامنت اسرا. میترسم به آقام بگه. اون وقت اصغر اگه بفهمه حکمم مرگه. توی دلم پوزخندی زدم و گفتم تحویل بگیر اصغر آقا. دست به ناموس مردم میزنی، دست به ناموست میزنن. فاطمه بارها وسط حیاط فریاد میزد و منو هرزه خطاب میکرد و صداش تا 10 تا کوچه اونورتر میرفت. اما این حال دخترش بود. صدامو پایین آوردم و گفتم میگی چی کار کنم؟ من کمکت کنم پس فردا شکمت لو میده همه چیزو. از اول باید تو فکر این روزا بودی و کاری نمی کردی که تو این وضع بیفتی. اش تموم صورتشو پوشونده بود و گفت اسرا، سعید میاد خواستگاری، اما تو رو خدا با عارف حرف بزن، بگو چیزی به آقام نگه. گفتم ببین پری، به من ربطی نداره، خودت برو حرف بزن. اما در کمال ناباوری گفت از توی کوچه رفتم التماسش کردم، اما گفت صادقان بهش اعتماد داره و نمیتونه ببینه آبروش داره میره و بهش خبر نده. کمی فکر کردم و گفتم باشه، من کمکت میکنم، اما به یه شرط. برق خوشحالی رو توی چشماش دیدم. گفت چه شرطی؟ میخواستم حرف بزنم که با فریاد صادق خان تن جفتمون لرزید. عارف گفته بود معتمد صادق خان بهش خیانت نکرده بود. نمیتونم بگم خوشحال شدم، اما ناراحتم نشدم از دیدن حال اصغر و فاطمه. صادق خان با چشمای قرمز پری نگاه میکرد. جلو اومد و گفت تو برو بیرون عروس. سعی کردم آرومش کنم و گفتم صادق خان گوش کنید، اما با فریادش ساکت شدم و ادامه داد بهت گفتم برو بیرون، نمیشنوی چی میگم؟ سری از اتاق بیرون رفتم و صدایی جز داد و بیداد و کتک خوردن نشنیدم. فاطمه خانوم خودش رو رسونده بود به اتاق پری. محکم به در میکوبید و با گریه التماس میکرد که کتکش نزنه. برام عجیب بود که دلیل کتک خوردن پری رو نمیپرسید. انگار خبر داشت از همه چیز. به سمت در ورودی دویدم. عارف داشت بیرون میرفت. بلند صداش زدم آقا عارف. عارف با تعجب برگشت سمتم و گفت بله خانوم. گفتم کار درستی نکردید که توی این موضوع دخالت کردین. اخماش رو تو هم گره کرد و گفت اتفاقا کار درست رو الان کردم. اون موقع که اصغر اون پسر یه پاپتی رو فرستاد خواهرم رو خام کنه و باهاش فرار کنه، باید به اینجا فکر میکرد. با تعجب بهش نگاه کردم و گفتم فرار خواهر شما به اصغر چه ربطی داره؟ پسری که خواهرم باهاش فرار کرد و اصغر فرستاده بود. 2 روز یه بار میاد خواهرم رو پرت میکنه دم خونمون و میگه اصغر منو تحریک کرد، وگرنه من نمیخواستمش. خواهرم بدبخت شده، مادرم از غصه پیر شده، خودمم که دیگه هیچی ازم نمونده. و با صدای آرومی ادامه داد اصغر کم داغ به دل من نذاشته. منم کاری نکردم اسرا خانم. صادق خان باید بدون پشت سرش چی میگذره. تا بلایی که فاطمه خانم سرش آورد
دخترش هم نیاره. از شنیدن حرفاش تعجب کرده بودم و گوشام تیز شده بود. گفتم چه بلایی؟ منظورتون چیه؟ عارف اما انگار فهمید نباید این حرفو میزده. واسه همین سری بحثو عوض کرد و گفت به هر حال من باید برم. مواظب خودتون باشید. با اجازه خانم. و قبل از اینکه من فرصت حرف زدن پیدا کنم از در عمارت بیرون رفت. صدای داد و بیداد هنوزم از داخل می اومد. شروع کردم به قدم زدن توی حیاط عمارت. حوصله هیچ کدومشون رو نداشتم. با خودم فکر می کردم عارف حتما چیزایی می دونه. چیزایی که من می خواستم بدونم. این که اصغر پسر صادقان هست یا نه. زهرا سراسیمه اومد کنارم و گفت خانم جان چه خبر شده؟ صدامو پایین آوردم و طوری که فقط خودش بشنوه گفتم چیزی نیست، فقط پری حامل است. کوبی توی صورتش و گفت خاک بر سرم، یعنی چی حامل است؟ گفتم من چه میدونم زهرا، حامل است دیگه. زهرا همون جوری که پشت دستش میکوبید زیر لب میگفت توبه، استغفرالله. خانم جان از کی حامل است؟ گفتم میگه سعید پسر عباس آقا، من که نمیشناسمش. با چشمای گرد شده به هم نگاه کرد و گفت ای وای بر من. میدیدم هی پری خانوم چارقدش رو سرش میکنه و قایمکی میره بیرون. فکر میکردم واسه این مادر خیر ندیدش میره دعا و جادو میگیره. آخ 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 آخ، مادر که اون باشه چه انتظاری از دختر میشه داشت. با حرفای زهرا خانوم خیره شده بودم بهش که گفت وا خانوم جان چرا اونجوری به هم نگاه میکنین؟ والا قصد جسارت نداشتم. کشیدمش سمت خودم و گفتم عارف میدونه. گفت چی خانوم جان؟ چی گفتید؟ گفتم میگم عارف میدونه، خبر داره اصغر پسر کیه. زهرا با ترس قدمی به عقب برداشت و گفت خانوم جان تو رو خدا نزن این حرفو. خدای نکرده از آقا عارف چیزی نپرسیدا. ایشون همه چیزو به صادق خان میگه. خودتونو از چشم صادق خان نندازید. خواهش میکنم ازتون. لبخندی زدم و توی دلم گفتم عارف کاری نمیکنه که برای من دردسر درست شه. بعدشم به زهرا خانم گفتم من مطمئنم یه خبرایی داره، شک ندارم. بعدشم داشتم زمزمه میکردم که بالاخره میفهمم که اصغر همون لحظه برگشت عمارت. دیگه واقعا حوصله این همه کشمکش رو نداشتم. رو کرد به هم و گفت این صدای چیه اسرا؟ گفتم نمیدونم اصغر خان، من خبر ندارم. صادق خان با پری دعواشون شده. بعدم سری دستشو گرفتم و گفتم من خیلی خستم. دیشب از نگرانی شما خوابم نبرده. میرم کمی استراحت کنم. شما هم زیاد خودتو اذیت نکن. زود بیا اتاق پیش من. راه افتادم و وارد اتاقم شدم. در آروم بستم و پشت در تکیه دادم. صدای فریاد صادق خان رو میشنیدم که به اصغر میگفت تو بی‌ناموس بودی که خواهرت بی‌ناموس شد. و صدای زجه های پری و صدای التماسای فاطمه می اومد. بعد از اونم صدای عربده اصغر که به جای صادق خان شروع کرده بود به زدن پری. همه سختی‌ها مثل یه فیلم از جلوی چشام میگذشت. وقتی به خودم اومدم که صورتم خیس از اشک شده بود. من کی اونقدر سنگدل شدم که از دیدن بدبختی کسی شاد شم. روزگار چی به سر اسرایی آورد که حتی مورچه ها رو از روی پادری کنار میزد تا زیر پای بیبی نره. حالم بد بود از سرنوشتی که داشتم. جا نماز مادرم رو باز کردم. تسبیح بیبی رو توی دستم گرفتم و شروع کردم به نماز خوندن. به یاد پدرم که از کنارم رفته بود. به یاد چشمای زیبای بیبی. دلم لک زده بود برای دیدن جفتشون. برای بوی عطر تنشون. تا خود طلوع آفتاب روی سجاده دراز کشیده بودم و اشک میریختم. نمیدونستم بیرون چه خبره. اما سر و صدا خوابیده بود. با صدای باز شدن در اتاق به سمت در چرخیدم و زهرا رو تو آستونه در دیدم. سری گفت ای خانم جان شما بیدارید؟ با بغض نگاش کردم. جلو اومد و کنارم نشست و گفت الهی من بمیرم و شما رو اینقدر غمگین نبینم. بازم دلتنگ شدید؟ با گریه ادامه دادم زهرا که این همه درد فراموشم میشه. چرا من جای مادرم نمردم؟ زهرا دستمو گرفت و گفت نزنید این حرفا رو خانم جان. بلند شین بریم سر خاکشون، آروم شین. زیر لب گفتم بقیه کجا؟ گفت صادق خان و فاطمه خانم هر کدوم توی اتاق خودشونن. خبر از اصغر و پریم ندارم. به کمک زهرا بلند شدم و 4 قدم و سرم کردم و آماده شدیم بریم سمت قبرستون. داخل حیاط که رفتیم
صدای ناله پری به گوشم رسید. نگاهی به زهرا کردم و با تردید رفتم سمت طویله و از پشت در گفتم پری حالت خوبه؟ چی میخوای؟ پری با عجز و ناله گفت اسرا تویی؟ خواهش میکنم منو بیار بیرون. به خدا من کاری نکردم. خودش گفت میاد خواستگاری. کلافه نفسی کشیدم و گفتم مطمئنی این پسر میاد خواستگاریت؟ ادامه داد آره اسرا گفته میاد. نمیدونم که. تو رو خدا تو منو از اینجا بیار بیرون. گفتم باشه میرم جایی. برگشتم با صادق خان حرف میزنم و با زهرا راه افتادیم به سمت قبرستون. وقتی رسیدیم نگاهی انداختم به اطراف. اینجا خونه همه عزیزانم بود. پدرم، مادرم، بیبی، حسن و پسرم. بغض کردم. سر قبر همشون رفتم به جز حسن و یه دل سیر گریه کردم. از دور به قبر حسن نگاه کردم و ازش بازم حلالیت خواستم. احساس میکردم کمی سبکتر شدم. برگشتیم به سمت عمارت. جلوی در عمارت وارد که شدم همه سر کار خودشون بودن. برام عجیب بود که انگار نه انگار اتفاقی افتاده تو اون خونه. سیور را صدا زدم. بدو اومد کنارم و گفت بله اسرا خانم. گفتم اصغر خان برگشته؟ گفت نه خیر خانم من ندیدمشون. یکم نگاش کردم و ادامه دادم خوب گوش کن ببین چی میگم سیور. فکر نکن من خیلی چیزا رو نمیفهمم یا نمیبینم. بعدم بهش نزدیکتر شدم و در گوشش ادامه دادم از نقشه های فاطمه خانم بکش کنار. برات خوب نیست. با تعجب نگام کرد و انگار از هیچی خبر نداشته باشه گفت خانم این چه حرفیه؟ مگه من چی کار کردم؟ گفتم خودت بهتر میدونی. صادق خان کجاست؟ تو اتاقشونن خانم جان. از کنارش رد شدم و به سمت اتاق صادق خان رفتم. 2-3 بار در زدم تا بالاخره جواب داد و گفت بیا تو. در رو باز کردم و گفتم سلام صادق خان. همونطور که نشسته بود و سرش رو بین دستاش گرفته بود نگاهی به هم انداخت و گفت سلام عروس بیا تو. آروم رفتم و روبروش نشستم و گفتم خوب این صادق خان. نگاهش ازم گرفت و گفت چه خوبی عروس. ای کاش مرده بودم و این روزا رو به چشم نمی دیدم. گفتم تو رو خدا اینجوری نگید صادق خان. شما صاحب این عمارتید. معتمد این روستا و مردمشید. بزرگ مایید. با صدایی که پر از خشم و غم بود گفت چه عمارتی؟ یه مشت مارصفت دورمو گرفتن و منو تباه کردن. هیچی از زندگیم نفهمیدم. آروم گفتم من حال شما رو میفهمم اما ازتون میخوام قوی باشین. با انداختن پری توی طویله کاری از پیش نمیره. اتفاقیه که افتاده. الان باید به فکر آبروتون باشین. آهی از ته دل کشید و گفت تا بوده و بوده در این عمارت رو 10 روز یه بار میزدن و خبر از فاسقی اصغر می آوردن. هر دختری تو این ده گم میشد. عمارت من اولین جایی بود که ذهن هر کسی بهش میرسید. اومدم این یکی رو با تهدید و زور به راه بیارم. دخترم آبرومو برد. این یکی که از پوست و خون خودم بود. این چرا به من و آبروی من رحم نکرد؟ با تعجب بهش نگاه کردم و بغض کردم برای سرنوشت بدی که خدا براش رقم زده بود. پس حقیقت داشت. واقعا اصغر بچه خودش نبود. صادق خان هیچ وقت به سیما خیانت نکرده بود. سعی کردم چیزایی که شنیده بودم رو به روی خودم نیارم و ادامه دادم صادق خان به نظر من تا دیر نشده و کسی این جریان رو نفهمیده یه جشن براشون بگیرید و عقدشون کنید. چند ساعت پیش پری از توی طویله صدام کرد و گفت پسر راضیه که بیان خواستگاری. اگه اجازه بدید برم پری رو بیارم بیرون و آماده کنم. صادق خان گفت میدونی چی توی این دنیا بیشتر از هر چیزی ارزش داره؟ قلب پاک. تو یه روزی توی همون طویله به دست فاطمه عذاب کشیدی. کاش سرنوشت من جوری رقم میخورد که دختری مثل تو داشتم. شیر پاک خورده. سرمو پایین انداختم و گفتم هر کسی یه قسمتی داره صادق خان. خدا بزرگه. ایشالا همه چیز درست میشه. جمله‌مو تموم نکرده بودم که در باز شد و فاطمه اومد داخل و به صادق خان سلام کرد. اما صادق خان هیچ جوابی بهش نداد و رو کرد به من و گفت برو عروس. برو اون دختری بی آبرو رو در بیار و آمادش کن. تا شب اومدن دنبالش اومدن. نیومدن باید از این خونه بره. فاطمه خانم جلو اومد و گفت صادق خان این چه حرفیه میزنید؟ بعدم با یه بغض ساختگی گفت حالا یه خریتی کرده. بچه است. شما نباید پشت دخترتو خالی کنی.
آخه دختر خانو چه به سعید عباس باغبون؟ مثلا همین اسرا، مگه نه که فرار کرد و آبروی پدرشو توی کل روستا برد؟ پدر بدبختش تا آخر عمرش از شرمندگی نتونست سر بالا بگیره، اما بی خیالش نشد. سرم از این همه وقاحت و پررویی داغ کرده بود. قبل از اینکه صادق خان جوابی بده گفتم منو با پری مقایسه نکنید فاطمه خانم. زشته، شما سنی ازتون گذشته، بهتره اونقدر سطحی نگاه نکنید. پری شاید نتونه مثل شما زن خان یا خانزاده شه، اما حتما دوستش داشته که ازش حامله شده. شما هم بهتره با نظر صادق خان موافقت کنید. فاطمه خانم با حرص گفت این نظر مال صادق خانه یا کسی دیگه ای زیر گوشش پچ کرده؟ گفتم به هر حال نظر هر کی هست الان پای یه بچه در میونه، نکنه دوست دارید این یکی هم بمیره. فاطمه رنگ از صورتش پرید و سری گفت چی بگم والا صادق خان، هرچی شما بگید. دیگه دوست نداشتم اونجا وایسم. بلند شدم و سر پا رو به صادق خان گفتم با اجازهتون من میرم. گفت برو عروس. بعدم رو کرد به فاطمه خانم و گفت تو هم پاشو برو بیرون، ببین اون نره خرت کجاست، جمعش کن رگ غیرتش نزنه بالا کاری کنه آبرون بره. فاطمه خانم چشمی گفت و با هم از اون اتاق اومدیم بیرون. اصلا بهش نگاه نمی کردم. اومدم را بیفتم برم سمت طویله که دستمو کشید و گفت ببین هرزه، کور خوندی، این ازدواج سر نمیگیره. لیاقت پری من از تو بیشتره. نمیشه تو زن خانزادشی و پری من زن یه رعیت گدا. گفتم جدی میگی فاطمه خانوم؟ بعدم بهش نزدیکتر شدم و ادامه دادم شما مطمئنی من زن یه خانزاده شدم؟ بعدشم برو ببینم کدوم خانزاده ای میخواد بیا دختر تو رو با یه شکم بالا اومده بگیره و از این خونه با ساز و دهل ببره. با قیس به هم نگاهی کرد و گفت ببین منو، زبونت خیلی دراز شده، کاری نکن بدم ببرنش. پوزخندی زدم و گفتم تو هیچ کاری نمیتونی بکنی، هر بلایی که باید سرم می آوردی، چیزی واسه از دست دادم برام نذاشتی که بخوام نگرانش باشم. برو کنار. تنه‌ای بهش زدم و از کنارش رد شدم که زیور رو روبروم دیدم، همراه با یه دختر تقریباً 13 ساله. چشم و ابروی مشکی زیبایی داشت، اما لباسای خوبی تنش نبود. صدای فاطمه از پشت سرم بلند شد که میگفت خوش اومدی سوگل، حیف که الان نمیتونم پذیرایی کنم ازت. با زیور برو مطبخ. دخترک سرشو پایین انداخت و با لهجه زیبا و صدای قشنگی گفت سلام خانم جان، اختیار دارید، به روی چشم. و راه افتادم به سمت مطبخ. پس این بود نقشه جدید فاطمه خانم که یه دختر قشنگ و جلوی چشم اصغر سوسن سرش بذاره. با هر صحرا رو صدا زدم که گفت جانم خانم جان. گفتم در طویله رو باز کن. گفت مطمئنید؟ نگاهی به فاطمه خانم که هنوز اون سمت ایستاده بود کردم و گفتم آره، تا روزی که صادق خان توی این عمارته من از هر کاری که بخوام بکنم مطمئنم. در طویله رو باز کرد و بدن بیجون پری رو کشید بیرون. گفتم بیارش اتاق من زهرا. فاطمه خانم با حرص اومد سمتم و گفت لازم نکرده، پری مادر داره، میاد اتاق خودم. اما جلوش ایستادم و گفتم فاطمه خانم، انگار درست متوجه نشدید، صادق خان پری رو به من سپرده. میترسم خدای نکرده شما به سرت بزنه فراریش بدی. آخه ید طولایی تو دست به هر کاری زدن واسه چسبیدن به خان و خانزاده ها داری. به وضوح احساس میکردم که فاطمه دیگه جلوم کم آورده، دست و پاش بسته بود، وگرنه ممکن بود هر لحظه منو با طناب خفه کنه. صادق خان به تنها کسی که توی اون عمارت اعتماد داشت من و پری بودیم که الان پری هم کنار رفته بود. با محبتای من اصغر ازش فاصله گرفته بود و شب دزدکی یه جورایی به اصغر فهموندم که مادرش توی مردن پسرش دخیله. الانم باید تمام تلاشم رو میکردم که پری از این خونه بره بیرون. چی بهتر از این که آرزوی وصلت با یه خانزاده رو ازش میگرفتم. با پری به سمت اتاق را افتادیم و وارد اتاق که شدیم زهرا روی زمین خوابوندش. با دیدنش یاد روزگار خودم افتادم. دلم براش سوخت. گفتم زهرا برو یکم پارچه تمیز و یه تشتاب ولرم بیار. زیر بغلش رو گرفتم و نشوندمش. حالش اونقدر بد بود که نمیشد به حمام بردش. 4 قدش رو از رو سرش در آوردم و با شونه خودم شروع کردم به شونه کردن موهاش. اونم فقط آروم گریه میکرد و زیر لب میگفت اسرا منو حلال کن،
تو رو خدا. بغض کرده بودم. نمیتونستم هیچ حرفی بزنم. که ادامه داد: من خیلی به تو بدی کردم. به خدا نمیدونم چجوری اون کارا رو کردم. فکر میکردم تو خیلی بدجنس باشی. گفتم: پری، من بدجنس نبودم. تنها گناه همین بود که اومده بودم توی این جهنم. تو هم باید خوشحال باشی که داری میری. خوشحال باش و خدا رو شکر کن که پیش کسی میری که عاشقشی. اینا رو که میگفتم بی اختیار اشک از چشمام سرازیر شده بود. به یاد چشمای عارف آهی کشیدم و گفتم: کاش منم فرصت عاشقی کردن داشتم پری. زخماشو بستم و رو کردم بهش و گفتم: دعا کن تا امشب بیان خواستگاری، وگرنه صادق خان گفت باید از عمارت بری. دستمو گرفت و با گریه گفت: میشه خبر براش بفرستی؟ من میدونم اون الان از ترس اصغر خودشو نشون نمیده و یه جای قایم شده. گفتم: من چجوری بهش خبر بدم؟ نه، من نمیتونم واسه خودم درد سر درست کنم. به دست و پام افتاده بود و میگفت: تو رو خدا دست یکی خبر براش بفرست. هر کاری بخوای برات میکنم. نگاهی به زهرا کردم که اون گفت: خانوم جان، من میتونم برم اگه اجازه بدید. گفتم: باشه برو زهرا، اما اگه کسی فهمید من میگم بیخبرم. پری، تو هم یکم دراز بکش بهتر بشی تا زهرا برگرده. اون روز زهرا خبر برد برای سعید و مراسم خواستگاری به بدترین شکل ممکن برگزار شد. صادق خان گفت هیچ جهیزیه‌ای نمیده و پری بعد از رفتن حق برگشتن به عمارت رو نداره. خانواده سعید رو هم تهدید کرد که اگه کسی چیزی بفهمه باید بساطشون رو جمع کنن و از اون روستا برن. صادق خان به خاطر آبروش گفت باید یه مراسم با شکوه براشون گرفته بشه. و تا روزی که پری رفت حتی به سمتی که اون نشسته بودم نگاه نکرد. فاطمه خانم عصبانی بود، اما از ترس صادق خان حرفی نمیزد. عجیب تر از همه اصغر بود که از دیروز از عمارت خارج شده بود و هنوز برنگشته بود. از اتاقم بیرون میرفتم که عارف رو دیدم که از اتاق صادق خان خارج میشد. همین که منو دید گفت: سلام اسرا خانم. گفتم: سلام، خیر باشه. سرش انداخت زیر و گفت: والا چی بگم؟ به خاطر پری خانم صادق خان گفت بیاد تا وصیتش رو باطل کنی. کمی نگاش کردم و گفتم: چرا صادق خان چیزی به نام اصغر نمیکنه؟ گفت: والا من خبر ندارم خانم. صدامو پایین تر آوردم و گفتم: اما من حس میکنم شما خوب خبر داری. دستاشو مشت کرده بود و با حالت کلافه‌ای گفت: خبرم داشته باشم نمیتونم چیزی بگم اصلا. شما هم لطفاً نپرسید. همون لحظه صدای فاطمه خانم منو سر جام میخوب کرد که گفت: سلام عارف، خیره؟ اینجا چی کار میکنی؟ بعدش هم نگاه چپی به من انداخت و کنارم ایستاد. عارف گفت: صادق خان صدام کرده بود خانم. داشتم میرفتم کم کم. چینی به ابروش داد و گفت: بله، معلومه که داشتی میرفتی، اما اگه این عروس سر به هوای من بهت اجازه بده. عارف که انگار خون توی صورتش دویده بود گفت: تقصیر منه. از ایشون سراغ اصغر رو گرفتم. با شنیدن حرفی که عارف زد نفس راحتی کشیدم. فاطمه خانم گفت: والا منم میخواستم از تو بپرسم. صادق خان که اصلا حواسش نیست. الان 2 روزی هست اصغر رفته. نکنه خدایی نکرده بلایی سر بچم اومده باشه عارف. عارف گفت: نه، ایشالله چیزی نشده. حالا من پرسجو میکنم، اگه چیزی شنیدم بهتون خبر میدم. بغض مصنوعی کرد و گفت: خدا خیرت بده. من درگیر مراسم عزای دخترمم. و بعد زد زیر گریه. گفتم: دور از جون فاطمه خانم. چرا مراسم عزای دخترتون؟ داره عروس کسی میشه که عاشقشه. اگه غیر از این بود باید میگفتید مراسم عزا. اینا رو گفتم و جلوی چشمای متعجب عارف و عصبانی فاطمه از کنارشون رد شدم. 2 روز دیگه مراسم عروسی پری بود و خدمه و چند نفر دیگه که از بیرون اومده بودن برای کمک در تکاپوی برگزاری مراسم بودن. شروع کرده بودن به تمیز کردن عمارت. پری با وجود کتکایی که خورده بود و قهر صادق خان اما خوشحال بود و این از چشماش کاملا پیدا بود. شب قبل از عروسی بود. توی حیاط به کار کردن خدمه نگاه می‌کردم که اصغر از در عمارت وارد شد. به سمتش رفتم و گفتم: کجا بودی اصغر خان؟ نمیگی نگرانتون میشم؟ بی تفاوت گفت: کار داشتم. چه خبره اینجا؟ فاطمه سراسیم خودش رو رسوند و گفت: خوش اومدی پسرم. جون به لب شدم. معلومه کجا رفتی؟ اصغر با عصبانیت گفت: یکی به من بگه چه خبره اینجا؟
فاطمه خانم جواب داد: از زنت بپرس که این سوروسات عروسی رو واسه پسر عباس باغبون ترتیب داده. اصغر کلافه گفت: چی میگی مادر؟ با چشمای گرد شده به فاطمه خانم نگاه کردم و رو کردم به اصغر و گفتم: اصغر خان، به خدا من کاری نکردم. من به صادق خان گفتم برای اینکه آبروی شما نره اجازه بدن سعید بیاد خواستگاری. والا من فقط به فکر آبروی شما و صادق خان بودم. قدمی به سمتم برداشت و گفت: چه غلطی کردی؟ تا اومدم به خودم بیام با مشکوبی توی دماغم، جوری که برق از سرم پرید و وسط حیاط جلوی اون همه آدم افتادم زیر مشت و لگد. التماس میکردم تمومش کنه، اما اون همه ی حرص این چند وقتشو سر من خالی کرد. هرچقدر زهرا جیغ زد و هرچقدر خودم قسمش دادم آروم نشد که هیچ، وحشی تر از قبل ادامه داد. آخرین چیزی که از اون شب یادمه این بود که سرمو توی 2 دستاش گرفته بود و محکم روی زمین میکوبید که دیگه هوش از سرم رفت. ای کاش همونجا تموم کرده بودم، اما انگار جونم سخت‌تر از این حرفا بود. به هوش که اومدم هیچ کس بالای سرم نبود. انگار یه وزنه چند کیلویی از سرم آویزون کرده بودن. نمیتونستم از بدن درد از جام تکون بخورم. صدای ساز و دهل پیچیده بود توی عمارت. پس امشب شب عروسی بود. صدام در نمی اومد و لبام خشک شده بود که در باز شد و سوگل اومد داخل. نگاهی بهش انداختم. ترسون و لرزون اومد سمتم و گفت: بیدار شدین خانم؟ گفتم: زهرا کجاست؟ پرسید: چی گفتید خانم؟ صدای خشدارم به سختی در می اومد. بلندتر گفتم: زهرا کجاست؟ گفت: بیرون داره پذیرایی میکنه. گفتم: زود بهش بگو بیاد. سرش انداخت با اینو گفت: فاطمه خانم اجازه نمیده. چیزی لازم دارید بگید من بیارم. گفتم: پس صادق خانو صدا کن. خانم الان نمیشه، آب بیارم براتون. گفتم: آب نمیخوام، آینه میخوام. متعجب هم نگاه کرد و گفت: آینه؟ گفتم: آره آینه. گفت: اما خانم. گفتم: مگه نمیشنوی چی میگم؟ آینه بده بهم. با تردید به سمت تاقچه رفت و آینه رو برداشت و به دستم داد. توی آینه نگاهی انداختم. این قیافه رو مدت زیادی بود فراموش کرده بودم. گوشه سرم معلوم بود شکسته و صورتم پر از زخم بود. یکی از دندونای سمت چپم شکسته بود و توی گوشت لپم رفته بود. اما انگار هیچ حسی به جز نفرت نداشتم. رو کردم به سوگل و گفتم: سوگل. آروم گفت: بله خانم. گفتم: میبین روزگار منو آوردنت اینجا پیشکش اصغرت کنن. این آینده توئه. سرشو پایین انداخت و اشک از گونه‌ش آروم پایین اومد و گفت: من خودم نمیخوام خانم جان. سیور مجبورم میکنه. میگه پدر و مادرمو از کلفتی کردم برای مردم نجات میدم. گفتم: من نمیذارم کسی اذیتت کنه. کمکت میکنم، اما پاتو توی زندگی من نذار. سرشو پایین انداخت و گفت: خانم جان اگه چیزی نمیخوای من دیگه برم. گفتم: برو، اما به زهرا بگو وقت کرد بیاد پیشم. چشمی گفت و از اتاق بیرون رفت. بعد از این که رفت و درو پشت سرش بست به سقف خیره شده بودم و به یاد روزی افتادم که اومدم توی این خونه و عروسی خودم بود. نمیدونم چقدر غرق افکارم بودم که وقتی به خودم اومدم سر و صدا خوابیده بود. زهرا با یه سینی غذا وارد اتاق شد و گفت: من بمیرم دخترم، اما تو رو این شکلی نبینم. گفتم: خدا نکنه زهرا، چه خبر شده؟ گفت: هیچی خانم، خبر خاصی نیست. عروسی پری امشبه. فاطمه یه نمک به حرومم دوباره به اصغر چسبیده. گفتم: صادق خان کجاست؟ گفت: بیچاره کجا باشه، وسط افتضاحی که بار اومده. همینجاست، تو عمارته. گفتم: زهرا اون شب چی شد؟ چقدر من خوابم؟ چه اتفاقی افتاد بعد از بیهوش شدنم؟ سرش انداخت زیر و گفت: دیشب که شما از درد بیهوش شدی آوردیمتون تو اتاقتون. فاطمه خانم اجازه نداد به صادق خان چیزی بگم یا طبیب خبر کنم. صادق خانم امروز صبح خبر گرفت از فاطمه که اون نمک به حرومم گفت ناخوش احوالی، اما آقا اعتنا نکرد و خودشون اومدن بالای سرتون. وقتی شما رو با این حال و روز دیدن نمیدونین حالشون چقدر پریشون شد و چقدر با فاطمه و اصغر دعوا کردن. بهشون گفتن حساب این کارو بعد عروسی ازشون پس میگیرن. گفتم: کمکم کن بلند شم. زهرا با ناراحتی گفت:
کجا خانم جان با این حال و روزتون؟ گفتم میخوام برم بیرون. اما زهرا نذاشت و گفت با این سر و وضع خانم جان آبروی صادق خان میره. یکم دیگه مهمونا میرن قربونتون برم. بعدش میتونید برید بیرون. فعلا پاشید غذاتون رو بخورین. گفتم نمیخورم. اما زهرا دستامو گرفت و گفت تو رو خدا خانم جان، شما یه روزه بیهوشید. الهی بشکنه دست اصغر و لالش زبون فاطمه. زیر لب گفتم صبر کن. هم زبون فاطمه لال میشه، هم دست اصغر خورد میشه. اتفاقا این بار خوب زده. دیگه امشب فاطمه باید حساب بس بده. برو سر گوش آب بده. هر وقت همه رفتن منو خبر کن. زهرا رفت. اما من در این قضیه قاش و قضا که بتونم دهنم بذارم. 1 ساعتی گذشته بود که دوباره وارد اتاق شد و گفت خانم جان همه رفتن جز عارف. گفتم پس بیا کمکم کن. با تعجب گفت میخوای چیکار کنید خانم جان؟ گفتم باید بلند شم. کمکم کن. زهرا زیر بغلمو گرفت و به سختی تونست بلندم کنه. آروم آروم راه افتادیم. بالای پله ها ایستادم. همه توی حیاط بودن. خدمه و فاطمه و اصغر و صادق خان. همه بودن. صادق خان لبه حوض نشسته بود و از ناراحتی سرشو گرفته بود. رو کردم به فاطمه و گفتم جای دخترتون خالی نباشه فاطمه خانم. همه با تعجب برگشتن به سمتم. ادامه دادم صادق خان گفتی نمیذاری کسی اذیتم کنه. اما شما وقتی نیستین من باید مواظب باشم که هر لحظه زیر دست و پای فاطمه خانم خورد نشم، که بچم نمیره، که اصغر رو گول نزنه، که واسه اصغر دختر نیاره توی عمارت، جادو و دعا نریزه توی غذا. صادق خان با دهن باز به هم نگاه میکرد. فاطمه سراسیمه به طرفم اومد و گفت چی داری میگی دختر؟ انگاری به سر ضربه خورده و حالت خوب نیست. گفتم آره سرم ضربه خورده، چون به فکر آبروی مردای این خونه بودم. صادق خان به سمتم اومد و گفت چی داری میگی عروس؟ مردن پسره چه ربطی به فاطمه داره؟ کدوم زنی رو برای اصغر آورده تو این خونه؟ با تمسخر گفتم خواهر زیور اومده، زن خانزادش صادق خان. یه روز کامل درد کشیدم سر زایمان، اما فاطمه خانم نذاشت کسی بره قابل خبر کنه. بچه‌مو از دست دادم. حالا هم اصغر رو به جون من انداخته، چون نتونسته دخترش رو فراری بده که زن سعید نشه، چون نتونست آبروی شما رو بعد از سالها دوباره ببره. اصغر اومد جلو و گفت یعنی چی که نذاشت قابل بیاد؟ مادر این چی میگه؟ چشمای فاطمه از ترس گرد شده بود و دو میزد. زبونش گرفته بود و گفت صادق خان این بچه است، با من لجه، داره یه چیزی میگه، شما که خدایی نکرده نمیخواین باور کنین. با تعجب گفتم من با شما لجم؟ از روزی که پا گذاشتم توی این عمارت هر بلایی میخواستین سر من آوردین، دم نزدم، اما دیگه نمیتونم تحمل کنم. کاش اون روزی که توی خونه پدرم اختیار بهم دادین که زن اصغر بمونم یا طلاق بگیرم، طلاق گرفته بودم. اما تو این جهنم پا نمیذاشتم. الانم دیگه نمیتونم کنار فاطمه خانم باشم. اگه طلاق گرفتن ننگه، اگه هرزگیه، اگه هر چی که هست، من میخوام برگردم خونه پدرم. صادق خان به سمت فاطمه رفت و بهش گفت تو چه غلطی کردی زن؟ فاطمه کمی عقب رفت، اما صادق خان با دست چارقدشو گرفت و جلو کشیدش و گردنشو محکم گرفت و گفت حرف زن. گفتم چه غلطی کردی؟ لبای فاطمه خانم میلرزید و میگفت آقا به جان عزیزه دروغ میگه. اما صادق خان که انگاری خون جلوی چشماشو گرفته بود ادامه داد دهن کثیف تو ببند. و چنان سیلی به صورت فاطمه خانم زد که همه خدمه از ترس سرشونو پایین انداختن، به جز من باید میدیدم تک تک لحظه هاشو، باید با چشم خودم میدیدم زش کشیدنشو. فاطمه خانم از سیلی صادق خان پرت شد اونور. صادق خان جلو رفت و با پا توی شکم فاطمه خانم کوبید و گفت با همین منو بدبخت کردی، با شکم بالا اومدت. بعدش هم خم شد و توی دهنش زد و گفت همین زبونت منو انداخت سر زبونا. بعدم زیر بغلشو گرفت و کشون اونو از پله ها برد پایین و کف حیاط میکشیدش و میگفت منو رسوا کردی، زندگیمو ازم گرفتی، تحملت کردم، کارت رسید به جایی که خونه یه طفل معصوم رو ریختی، اونم خونه نوه خودتو. با حرفای صادق خان انگار آب سردی روی داغ دل من میریختن. صادق خان اونقدر عصبانی بود که حتی اصغر و خدمه مردم
نمیتونستن جلوشو بگیرن. فاطمه خانم دست و پا میزد و التماس میکرد، اما خون جلوی چشمای صادق خانو گرفته بود. کتک زدن فاطمه که تموم شد، بی توجه به هممون به سمت اتاقش رفت و گفت ببینم کسی این افریته مارصفت رو آورده داخل عمارت، من میدونم و اون همینجا میمونه. اصغر بالای سر مادرش ایستاده بود و با نفرت بهش نگاه میکرد و میگفت فکر میکردم تو مادرمی، نه دشمنم. باعث مرگ بچم شدی، تا عمر دارم حلالت نمیکنم. بعدم بدون اینکه به زجرهاش و التماساش توجهی کنه رفت سمت داخل عمارت. من هنوز همون بالا ایستاده بودم و به فاطمه خانومی که دهن و دماغش پر از خون شده بود و موهاش جلوی خدمه مرد از چارقدش بیرون ریخته بود نگاه میکردم. با چنان نفرتی به هم نگاه میکرد که انگار همه این ظلما رو من به اون کرده بودم، نه اون به من. از زهرا کمک خواستم تا منو به اتاقم ببره. وقتی وارد اتاق شدم بهش گفتم زهرا برو بیرون. که گفت خانم جان شما که چیزی نخوردید، بذارید خودم یه لقمه بذارم دهنتون. با ناراحتی گفتم چیزی نمیخوام بخورم، فقط برو بیرون و تنهام بذار. زهرا رفت و کمی بعد اصغر وارد اتاق شد. بهش حتی نگاه هم نکردم. چند دقیقه‌ای گذشت که به حرف اومد و پرسید اسرا چرا زودتر نگفتی اون باعث مرگ پسرمونه؟ گفتم زودتر یعنی کی؟ وقتی شما به فکر آبرویی بودی که خواهرت ریخته بود یا دزدی که چند تا گونی محصول زمین رو برده بود؟ کی باید به شما میگفتم؟ مگه اصلا به من اجازه حرف زدن میدی؟ منو گرفتی به باد کتک به خاطر آبروریزی خواهرت، به خاطر کار نکرده. مادرت همیشه مثل دشمن سعی داشته زندگی تو رو به هم بریزه، اما کتکا رو من خوردم. مطمئنم به وجود خدا شک داری که اونقدر بدی کردی در حق من و در حق دخترای مردم. اصغر خان صبر کن ببین کجا باید تقاص پس بدی. برات زوده بفهمی. هم تو همون مادر افریتت یه روزی به دست و پا میافتیم برای التماس، اما این رو بدون هیچ وقت تا روزی که نفس میکشم ازتون نمیگذرم. اصغر که تا اون لحظه ساکت بود با داد و فریاد عصبانیت بهم گفت این چه جرأتیه که با من اینجوری حرف میزنی؟ حواست هست یه خانزاده جلوت ایستاده؟ پوزخندی زدم و گفتم از چی باید بترسم؟ بیکستر از من تو این دنیا هیچ کسی نیست. این بار دستتو روم بلند کردی جوری بزن که دیگه زنده نمونم. بعدشم پشتمو بهش کردم و دراز کشیدم و خودمو زدم به خواب. از اتاق بیرون رفت و منم خوابیدم. صبح چشم باز کردم. دل صفحه داشتم و کسی توی اتاقم نبود. به سختی بلند شدم و رفتم سمت حیاط. سر چرخوندم کسی رو ندیدم. بلند صدا زدم زهرا خانوم. زهرا از مطبخ بیرون اومد و به سمتم دوید و گفت جانم خانوم چرا بلند شدید؟ برید تو اتاقتون براتون صبونتون رو بیارم. گفتم باید برام یه خبری بیاری. متعجب نگاهم کرد و گفت چه خبری خانوم؟ گفتم عارفو خبر کن، بگو هر جور شده باید ببینمش. زهرا دور و برش رو نگاهی انداخت و گفت خانوم جان تو رو خدا دردسر درست نکن. گفتم تو به من قول دادی تا نابودی فاطمه کمکم کنی. سرش رو پایین انداخت و گفت بله درسته خانوم جان، چشم خبرشون میکنم. همین که خواست بره گفتم راستی فاطمه خانوم کجاست؟ زیر لب گفت بردنش اتاقش خانوم. گفتم آره که میبرنش، اون افریته حالا دست از سر من بر نمیداره. برو ببین تو اتاقش چه خبره و حالش چطوره. زهرا فقط زود باش و عجله کن تا صادق خان آتیشش نخوابیده. گفت چشم خانوم، اول میرم عارفو خبر میکنم. گفتم راستی صادق خان اتاقشه؟ با سر جوابمو داد و گفت آره. به سمت اتاق صادق خان راه افتادم و در زدم و وارد شدم. به پشتی تکیه داده بود و توی فکر بود. گفتم سلام صادق خان. بدون اینکه جواب سلاممو بده گفت شرمنده ی روی سیمام، نمیتونم توی چشمات نگاه کنم. گفتم دشمنتون شرمنده صادق خان، اینو نگید. زور شما به فاطمه خانوم نمیرسه. کینه ای ندارم ازتون. نگاهشو به نگاهم دوخت و گفت کاش میتونستم برای همیشه از این عمارت برم. این روستا و مردمش که منو توی این دام انداختن رها کنم و دیگه هیچ وقت اینجا بر نگردم. بغض گلومو گرفته بود. سرمو پایین انداختم که ادامه داد حلالم کن دخترم، حلالم کن. بعدم از جا بلند شد و بدون اینکه فرصت حرف زدن بهم بده از در اتاقش بیرون رفت. منم به اتاقم رفتم. با دیدن صادق خان توی اون حال و روز بغض راه گلومو بسته بود. صادق خان مرد خوبی بود،
اما زمونه بعد باهاش تا کرده بود. منم به اتاقم رفتم. کمی گذشته بود که زهرا برگشت به اتاقم و گفت خانم جان، عارفو پیدا نکردم. مادرش خونه بود. گفتم اومدم سر بزنم بهشون. ترسیدم بگم با عارف کار دارم. گفتم خوب کردی زهرا، اشکالی نداره. زهرا منو منی کرد و گفت میگم خانم جان، تو رو خدا فکر نکنید فضولی میکنم نه، ولی من خیلی نگرانم. آخه شما با عارف چی کار دارید؟ گفتم میخوام ازش بپرسم چی از پدر اصغر میدونه. زهرا کمی نزدیکتر بهم شد و گفت خانم جان، به فرضم که فهمیدی به چه دردی میخوره وقتی صادق خان خودش همه چیزو میدونه. گفتم به درد میخوره زهرا، صادق خان میدونه، اما اصغر چی؟ اونم میدونه؟ نه، روزی که بهت گفتم فاطمه باید به دست اصغر نابود شه نزدیکه. فکر کردی اگه اصغر بفهمه حاصل یه رابطه حرومه مادرشو توی این خونه تحمل میکنه؟ بعدم سری تکون دادم و گفتم نمیکنه، به خدا نمیکنه. یا منو از این جهنم میبره یا اتفاق بهتری میفته و فاطمه رو پرت میکنه بیرون، مخصوصا توی این شرایط که هم اصغر عصبانیه و هم صادق خان آتیشش تنده. زهرا کمی به فکر فرو رفت و گفت چی بگم خانم جان، راست میگی. چرا به فکر خودم نرسیده بود؟ اما چجوری میخوای عارف رو راضی کنی که بگه؟ نگاه غمگینی بهش انداختم و گفتم اون حال و روز منو ببینه میگه. راستی رفتی اتاق فاطمه خانوم؟ گفت بله رفتم، خوابیده بودن. اما کتک خوردن از صادق خان جلوی خدمه خیلی براشون گرون تموم شده. خدا میدونه تا الان چند تا نقشه چیده باشن. پوزخندی زدم و گفتم بذار هر نقشه‌ای دلش میخواد بکشه. من جز تو توی این دنیا کسی رو ندارم. چه بلایی دیگه میخواد سرم بیاره؟ بعدش دهنمو باز کردم و با بغض بهش گفتم نگاه کن زهرا، ببین چه بلایی سرم آورده. زهرا با ناراحتی به هم نگاهی کرد و با بغضی که از صداش پیدا بود گفت الهی بشکنه دست این فاسق حروم لقمه. دست روی یتیم به ناحق بلند کردن تاوان داره. گفتم آره تاوان داره، اما من دیگه منتظر خدا نمیمونم. بعدشم گفتم زهرا، یکم پول توی گنجه دارم، اونو بردار و کمک کن بلند شم. زهرا کاری که گفتم رو انجام داد و با هم به سمت مطبخ را افتادیم. سیور در حال کار کردن توی مطبخ بود. نگاهی بهش انداختم و گفتم خواهرت آوردی اینجا که زن اصغر بشه؟ هیچ میدونی شبا چه بلایی سرم میاد یا برات دونه دونه تعریف کنم؟ گفت خانم جان، شما اشتباه میکنید. اصلا اومدن سوگل کاری به اصغر خان نداره. گفتم اون روزی که وایسادی با فاطمه پچ کردن و میخواستی خواهرت زن خانشه رو اشتباه کردم؟ نه، اشتباه نکردم. خواهرتو صدا کن. با ترس گفت خانم جان، میخواین چی کار کنین؟ التماستون میکنم باهاش کاری نداشته باشین. گفتم زهرا، برو سوگلو بیار اینجا. زهرا رفت دنبال سوگل و سیور مدام به من التماس میکرد. خندم گرفته بود که فکر میکرد باید از من بترسه. خبر نداشت اونی که ترسناک من نیستم. کمی بعد سوگل و زهرا وارد مطبخ شدن. نگاهی به سوگل انداختم و گفتم بذار بدون مقدمه تا تهش رو واسط بگم. شبایی هست که من توی اون اتاق جون میدم. میدونی چرا؟ چون هرچی بیشتر کتک بخورم و درد بکشم و عذاب بکشم اصغر راضی تره. روزا توی این خونه هر لحظه مرگو کنار خودم احساس میکنم. چون این خواهرت معلوم نیست چه زهر ماری به دستور فاطمه توی غذام میریزه. زیور سرشو پایین انداخت. فکر نمیکرد تا این حد همه چیزو بدونم. ادامه دادم میخوای بیای توی این خونه و بشی زن خانزاده؟ باور کن از خدامه که اصغر شده حتی یه شبم کمتر توی اتاقم بخوابه. از خدام فاطمه خانوم عروسک خیمه شبازی جدیدی پیدا کنه واسه سرگرم شدن باهاش. به اینجا که رسیدم بغض گلومو گرفته بود و دیگه نمیتونستم ادامه بدم. سیل اشکام روونه شد و گفتم اما من دلم واسط میسوزه. واسه بچگی نکردنت، واسه پدر و مادر پیرت که مثل بیبی و پدر من از غمت نمیرن، واسه عشقی که شاید بتونی تجربه کنی و داری اونو از خودت میگیری دلم میسوزه. پولو از دست زهرا گرفتم و گذاشتم جلوی سوگل و گفتم اگه برای پول میخوای تن به این خفت بدی اینو بردار و برو. از این به بعدم حقوق زیور رو بیشتر میکنم. اما اگه تو سرت هوای خان و خانزادگی و امارته، من خودم دستتو میذارم تو دست اصغر. بعدم پشتمو کردم و همونطور که از مطبخ بیرون میرفتم گفتم زهرا دنبالم اومد و گفت
جانم خانم جان. گفتم اون آشغال هنوز توی اتاقشه؟ زهرا گفت بله خانم جان. گفتم صادق خان کجاست؟ سری تکون داد و اظهار بی اطلاعی کرد. گفتم دست به جنبون، باید سریعتر بریم پیش عارف، اما کسی نباید ببینه. زهرا رفت و سری آماده شد و اومد. منم به اتاقم رفتم و 4 قدم عوض کردم و با همدیگه یواشکی رفتیم سراغ عارف. اما هر جا رو گشتیم نبود که نبود. آخر سرم از ترس اینکه کسی ما را ببینه سری برگشتیم عمارت. خدا بهمون رحم کرد. همین که چند دقیقه بود پا توی عمارت گذاشته بودیم، در اتاق فاطمه باز شد و به سختی از اتاقش بیرون اومد و روی ایوون ایستاد. معلوم بود درد شدیدی میکشه. هر دو نگاهی به چهره زخمی هم دیگه کردیم. با صدای خشداری بهم گفت داری به چی نگاه میکنی؟ به نتیجه کارت؟ لبخند تلخی روی لبم نشست و گفتم نه، دارم به نتیجه کار خودت نگاه میکنم. مگه من چیزی جز حقیقت گفتم؟ با خشم و عصبانیت گفت نتیجه این کارتو میبینی. خودتو تو بدچایی انداختی دختر. صدامو بالا بردم و گفتم 1000 بار گفتم، بازم میگم، من هیچ چیزی برای ترسیدن ندارم. زودتر بکشید و خلاصم کنید. نیشخندی زد و برگشت سمت اتاقش. کتک بدی خورده بود. یکی از پاهاش میلنگید و کل صورتش به خاطر سیلیایی که خورده بود زخمی و کبود بود. زهرا رو کرد بهم و گفت خانم جان، به والله این زن یه نقشه‌ای داره. نقشه بدی هم داره. من مثل کف دستم میشناسمش. از چشماش میخونم شر بزرگی قراره را بیفته. گفتم نه ترس زهرا، اما بیشتر وقت تو توی مطبخ باش. حواست به غذایی که جلومون میذاری باشه. 4 چشمی زیور رو بپا. دست راست فاطمه خانوم همین زیوره. کار دیگه‌ای که نمیتونیم بکنیم. داشتم جلوی زهرا انکار میکردم که ترسیدم، اما توی دلم آشوب بود. میدونستم بالاخره زهر خودشو میریزه، اما چاره‌ای نداشتم جز این که منتظر بمونم. 1 ماه از اون ماجراها گذشته بود و هیچ اتفاق خاصی نیفتاده بود. هرچی بیشتر تلاش میکردم با عارف صحبت کنم، هر بار یه اتفاقی میافتاد که نمیشه. صادق خان با فاطمه اصلا حرف نمیزد، اما اصغر کمی نرمتر شده بود. یه روز عصر بود. توی اتاقم نشسته بودم که زیور سراسیمه اومد توی اتاقم و رو کرد بهم و گفت خانم جان، بدبخت شدیم. گفتم چیه؟ چی شده؟ گفت خانم، خبر فرستادن، اصغر آقا رو زدن، حالشون خیلی بده، باید سریعتر بریم. شوکه شدم. با تعجب بهش نگاه میکردم و گفتم یعنی چی؟ کی زده؟ کجا بریم؟ گفت والا خبر ندارم، فقط صادق خان خبر داده بریم. سری از جا بلند شدم و دویدم پشت سر زیور. توی حیاط که رسیدیم چشمم به پرده اتاق فاطمه خانم افتاد که تکون میخورد. سری رو کردم به زیور و گفتم فاطمه خانم کجاست؟ خبر داره؟ زیور یه دفعه هول کرد. مردمک چشماش میچرخید و رو کرد بهم و گفت فاطمه خانم خیلی وقت رفتن. نگاه مشکوکی بهش انداختم و گفتم زهرا کجاست؟ زیور منومنی کرد و گفت خانم جان، زهرا خانم رفتن بیرون، اما نگفتن کجا. ظاهرا کار واجبی براشون پیش اومده بود. برگشتم و نگاهی به پرده اتاق فاطمه کردم. نمیدونستم چه اتفاقی داره میفته، اما میدونستم یه چیزی شده. زهرا هیچ وقت بدون اجازه من بیرون نمیرفت. از طرفی هم مطمئن بودم که کسی از کنار پنجره اتاق فاطمه کنار رفت. رو کردم به زیور. مچ دستشو گرفتم و فشار دادم. از درد چشماشو بست. گفتم یالا بگو داری چه غلطی میکنی زیور؟ سعی کرد آرامش خودشو حفظ کنه و گفت خانم این چه حرفیه؟ همون جور که مچ دستش توی دستم بود راه افتادم به سمت اتاق فاطمه خانم. زیور پشت سرم بدو می اومد. در اتاقو باز کردم، اما کسی نبود. هرچند مطمئن بودم کسی رو پشت پنجره دیدم. گیج شده بودم. زیور با لبخندی که گوشه لبش نشسته بود گفت خانم جان، میایید بریم یا من برم؟ به خدا صادق خان میکشتمون. نمیدونستم باید چی کار کنم. آخرشم دلو زدم به دریا و دنبال زیور دویدم بیرون. از روستا فاصله گرفته بودیم و هوا هم کم کم داشت تاریک میشد. ترسیده بودم. هرچی از زیور سوال میکردم جوابی بهم نمیداد. مدام اطرافشو نگاه میکرد. انگاری منتظر کسی بود. اونقدر تند راه رفته بودیم که به نفس افتاده بودم. ایستادم و دستم روی زانوهام گرفتم و گفتم صبر کن زیور، من دیگه نمیتونم بیام. چرا بهم نمیگی چه خبره؟ کجا داریم میریم؟ اونم خیلی عادی گفت به من گفتن حال اصغر خان خیلی بده، انگاری کتک کاری داشتن،
دیگه چیزی نمیدونم. چند بار بگم خانم؟ الان هم سری راه بیفتید، باید زودتر خودمونو برسونیم روستای بالا. گفتم وای به حال زیور، اگه کلکی توی کارت باشه باور کن بدبختت میکنم. گفت خانم جان چه کلکی؟ یکم دیگه مونده، راه بیفتید تا بریم و زودتر برسیم. پشت سرش راه افتادم. کمی که جلوتر رفتیم زیور سر جاش ایستاد. بهش نگاهی انداختم و گفتم چته؟ چرا وایسادی؟ جوابی بهم نداد. مدام دستاشو به هم میمالید و به اطراف نگاه میکرد. معلوم بود ترسیده. یه دفعه به سمتم برگشت. نگاهی به چشمام انداخت و پشتشو به من کرد و شروع کرد به دویدن. با تعجب نگاش کردم و شروع کردم صدا کردنش. اما حتی برنگشت من نگاهی بندازه. همون لحظه صدایی از پشت سرم منو به خودم آورد. برگشتم و با یه مرد مسن با سیبیلای بلند روبرو شدم. رو حسنم رفت. درست حد زده بودم. همش نقشه بود. مدام خودم و لعنت میفرستادم که چطور با اینکه حد زده بودم نقشه است اما خامش شده بودم و دنبالش راه افتاده بودم. با ترس شروع کردم به عقب رفتن. ترسیده بودم. این مرد 2 برابر من هیکل داشت. مطمئن بودم هیچ جوره حریفش نمیشم. سعی کردم خودمو نبازم و گفتم تو کی هستی؟ صادق خان کجاست؟ لبخند چندشی زد و گفت چیه موش کوچولو؟ تو رو میگن جفتک میندازی سر خاله من؟ گفتم خالت کیه؟ میدونی من کیم؟ من عروس صادق خانم. دستت به هم بخوره خودتو بدبخت کردی. قهقهه‌ای زد و گفت صادق خان خره کیه؟